از مجموعه هشتم صبح دروغین نوید تنین گام تو در شب تنین گام تو در لحظه های آمدن تو صدای جوشش خون است در سکوت رگ من صدای رویش برگ است از درخت تن تو ایا همیشه عزیز ای همیشه از همه بهتر تو از کدام تباری اگر ز نسل شبم من تو از سلاله صبحی وگر ز پشت خزانم تو از نژاد بهاری چه میشد ار به تو پیوند میزدم شب خود را که تا سپیده من بردمد ز پیرهن تو چه میشد ار به بهار تو میرسید خزانم که تا درخت گل من بروید از چمن تو ایا نشاط زمین در شب تولد باران ایا چراغ گل زرد در طلوع بهاران شنیدنیست ز لبهای سرخ گل سخن تو تنین گام تو هر شب به گوش میرسد از آستان آمدن تو خوشا گذار تو بر من خوشا گشودن دل بر صدای در زدن تو خوشا طلوع تو در من خوشا دمیدن خورشید عشق از بدن تو خوابی به بیداری سیه مستی که از خمخانه تاریخ می آمد قبایی ژنده بر تن داشت نگاه او گواه بیگناهی بود ولی از رنگ می خونی به دامن داشت من او را زیر فانوسی کهن دیدم که در پایان شب آغاز خواندن کرد چنان در خلوت فیروزگون آواز او پیچید که در آن کوچه خاموش از هر سو دری وا شد سری از سینه هر در هویدا شد صدا مستانه در آفاق پهناور فرو پیچید بهشت عدن اگر خواهی بیا با ما به میخانه که از پای خمت یک سر به حوض کوثر اندازی شراب ارغوانی را گلاب اندر قدح ریزیم نسیم عطر گردان را شرر در مجمر اندازیم یکی از عقل می لافد یکی طامات می بافد بیا کاین داوری ها را به پیش داور اندازیم شب از هول سحر جان داد سرود مست را بانگ عزای صبح پایان داد از آن آواز را برچید قباپوش پریشان حال را دیدم که از خواندن دهان بربست و من مست سرود او لبانم را به اشک و خنده آلودم زمانی پا به پایش راه پیمودم سپس در گوش او با شیطنت گفتم نمیدانی؟ کلاغان خبرچین مژده آوردند که در قلب دیار کافران انبوه دینداران هزاران شیشه می را به حوزی سرنگون کردند پس آن شعری که میخواندی دگرگون شد چه میخوانی؟ بیا تا این سرود تازه را با هم بیاغازی بهشت عدل اگر خواهی برو بیرون ز میخانه که از پشت درد یک سر به پیش داور اندازی نسیم عطر گردان را به بوی زهد بفروشیم شراب ارغوانی را به حوض کوثر اندازی
سیاه مستی که از خمخانه تاریخ می آمد به آغوش زمان برگشت و من با گریه خندیدم. من آن شب حافظ جاوید را در خواب خوش دیدم. چراغ دور، وقتی که من جوان بودم، شبها ستارگان در جام لاجوردی براق آسمان چون تکه های کوچک یخ آب می شدند. من با لبی به تشنگی خاک می خواستم که توبه پرهیز خیش را مردانه در برابر آن جام بشکنم. می خواستم که در وزش بادهای گرم هر قطره درشت عرق را که از پشت جام یخ زده می افتاد بر گونه های شعله ور خیش حس کنم. می خواستم که جام شب پرستاره را با هر دو دست بر لب سوزان خود نهم، در یک نفس تهی کنم و بر زمین زنم. این تشنگی گرسنگی از پیدا داشت. آن حرص وحشیانه که دندان طفل را در نان گرم تازه فرو می برد در من خمیر خام تخیل را بر آتش بلوغ جهان می پخت. من قرص ماه را که در امواج می شکست با انگم زلال که از شاخه می چکید چون نان و انگبین به دهان می گذاشتم. من در کنار سفره رنگین چشمه ها مهمان ماهیان شبانگاه می شدم. من برف کوه را با لاجورد شب مستانه می کشیدم و از طعم آسمان آگاه می شدم. بوی درخت در شب کوهستان عطر عفاف تازه عروسان را در حجله تصور من می ریخت. من با نسیم در پی آن بوی آشنا همراه می شدم. من عشق آتشین شقایق را در چشم دخترانه شبنم خورشیدوار تجربه می کردم. من لذت مکیدن سرخی را از سینه برآمده قله سپید در کام آفتاب جوان می شناختم. من در تراش ساق سپیداران وقتی که گام بر لب جو می گذاشتند پای پرید رنگ زنان را در پیشگاه آینه می دیدم. آن پا برهنگان چشمان آب آینه را می فریفتند، وین هر دو را به خدمت خود می گماشتند. من نیز در میان علفهای شرمگین مفتون آن نظاره دلخواه می شدم. من راز کامجویی باران را در پشت برگ کهنه انجیر چون عاشقان روز ازل می شناختم. آن برگ آشیانه ماران را از چشم آفتاب نهان می داشت، اما من از لهی به درون می گداختم. وقتی که آب از حرکت می ماند من در رسوب جوی تهی چنگ می زدم تا آن گل خنک را در پنجه بفشرم وان را به شکل آدم خاکی درآورم. گویی من و خدای بنی آدم سازندگان پیکرها بودیم. من هم به سان او بازیچه‌های خود را بر سنگ می زدم. من هر کسی که بودم، ابلیس یا خدا، دیوانه جمال جهان بودم، دلداده تمامی آفاق، مشتاق عشق بازی با خاک و باد و آب. آه ای چراغ دور، ای ماه مهربان جوانی، بار دگر به خانه تاریک من بتاب.